در دنیایی که اغلب نسبت به رنج انسان‌ها بی‌تفاوت به نظر میرسه، یک مفهوم انقلابی ظهور میکنه. این ایده که من میخوام میتونه به من دارم تبدیل بشه. این بعد تازه از درک خودمون و قدرت درونیمون آشکار میکنه. آیا تا به حال شنیده‌ای که میگن خدا بیشتر از چیزی که بتونی تحمل کنی به تو نمیده؟ این جمله برداشت معمول ما از دعاها و خواسته ها رو به چالش میکشه و پیشنهاد میکنه که برخلاف باور رایج، جهان یک نظم پنهان داره. نوعی سیستم که فراتر از درک فوری ما عمل میکنه. واقعیت اینه که هر چیزی که بتونیم درخواست کنیم یا آرزو داشته باشیم از قبل در دسترس ما هست، یعنی وجود داره، فقط ما اون رو تجربه نمی کنیم. این دیدگاه میگه که همه رویدادها در گذشته، حال و آینده به طور همزمان در حال رخ دادن هستند و تنها چیزی که لازمه اینه که به این دریای بی پایان از امکانات دسترسی پیدا کنیم. کلید باز کردن این واقعیت یک سگانه است: فکر، کلام و عمل. هر فکری که در ذهن نگه می‌داریم، هر کلمه‌ای که میگیم و هر کاری که انجام میدیم واقعیتی رو شکل میده که انتخاب میکنیم اونو تجربه کنیم. این درک نشون میده که ما قربانی یک جهان بی تفاوت نیستیم، بلکه ما هم آفرینندگان فعال تجربه زندگی خودمون هستیم. با تغییر دادن طرز فکرمون از من میخوام به من دارم، ما نه تنها قدرت عمل خودمون رو تأکید میکنیم، بلکه خودمون رو با پتانسیل های معنوی فراتر از زمان همراستا میکنیم. اگر دعامون این باشه که لطفاً امروز چیزی بده که بتونم زنده بمونم، به احتمال زیاد به سختی چیزی رو که نیاز داریم به دست میاریم. چون این جمله از یک باور پنهان میاد. باوری که میگه الان چیزی رو که لازم داریم نداریم، وگرنه اصلا درخواست نمی‌کردیم. این فکر پایه‌ای در کتاب گفتگو با خدا از نیل دونالد که بهش فکر حامی یا فکر پشتیبان هم گفته میشه، تأثیر بسیار قدرتمندی در خلق واقعیت لحظه به لحظه‌مون داره. بنابراین اگر چیزی رو که درخواست میکنیم یا بگیم من چیزی رو میخوام، جهان فقط یه پاسخ داره: درسته، تو میخوای چون اونو نداری. در نتیجه جهان احساس کمبودمون رو تفسیر میکنه و در پاسخ کمبود بیشتری برامون میفرسته و این درسته، چون جهان همیشه پاسخش مثبت و بله هست. مهمه که اینو درک کنیم. جهان برای هر فکری یه پاسخ جهانی داره و اون پاسخ همیشه بله هست. به هر چیزی که فکر میکنیم، احساس میکنیم، میگیم یا حتی انجام میدیم. نکته مثبت اینه که هوش جهان هیچ وقت نه نمیگه و همیشه مثبته. اما نکته منفی اینه که برای کسایی که نمیدونن این سیستم چطوری کار میکنه، هوش جهان باز هم همیشه بله میگه. پس اگه بگی من خستم و از این زندگی خسته شدم، هوش جهان پاسخ میده بله درسته، تو فردی هستی که از زندگی خسته شدی و این وضعیت ادامه پیدا میکنه. چون داریم احساس ناامیدی از زندگی رو به جهان میفرستیم و این ارتعاش دوباره به سمتمون برمیگرده. پس جمله درست اینه: زندگی من فوق‌العاده است. وقتی میگیم من پول بیشتری میخوام، هوش جهان پاسخ میده بله و در نتیجه ما تجربه کمبود پول رو داریم، چون داریم اعلام میکنیم چیزی که واقعا نداریم پول هست. عبارت درست اینه که بگیم پول هر روز بیشتر و بیشتر در حال وارد شدن به زندگی منه. اما مهم اینه که بفهمیم این موضوع فقط درباره انتخاب کلمات درست نیست یا اینکه شروع کنیم تک تک جملات رو بیشتر از حد تحلیل و تفسیر کنیم. لازم نیست روی هر کلمه یا هر جمله وسواس پیدا کنیم، اما مهم اینه که افکار خودمون رو عمیقاً بررسی کنیم، یا به عبارت دیگه ایده پایه‌ای که کلمات و جمله‌مون از اونجا میان رو پیدا کنیم. اگه کلماتمون از درک کمبود میان و از این ایده که کافی نیست و مدام درخواست بیشتر میکنیم، در واقع داریم تلاش میکنیم باور کمبود منابع رو شکست بدیم، که این باور بسیار دشواره، چون این باور پایه‌ایمونه و در این لحظه فکری که ممکن از ذهنمون عبور کنه اینه که همه اینها فقط در تئوری عالی به نظر میرسه. اما وقتی تجربه یک نفر همیشه کم بوده، چطور میتونه طور دیگه فکر کنه؟ وقتی همه چیز اطرافمون در حال فروپاشی به نظر میرسه.
پاسخ این سوال همون پاسخیه که همه استادان بزرگ معنوی قبلا دادن. شاید این پاسخ که به شکل استعاره و نمادین گفته میشه همون پاسخی نباشه که ما دنبالشیم یا دوست داریم بشنویم و دقیقاً به همین دلیله که فهمیدن بعضی مفاهیم بسیار مهمه. تفاوت بین قانون جذب و خلق کردن موضوعیه که افراد زیادی رو جذب میکنه، اما از نظر تاریخی قانون جذب به هرمسی‌ها در قرن اول یا دوم میلادی برمیگرده. اونا به قدرت ذهن باور داشتن و از اصطلاح قانون جذب استفاده نمی‌کردن. بعدنها در قرن 19 این ایده بیشتر گسترش پیدا کرد. بعد از اون آثار تاثیرگذاری مانند کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوین از ناپولیون هیل منتشر شد. این جنبش فلسفی میگه یک نیروی جهانی وجود داره. نیرویی که اگه با پیام درست به درستی فعال بشه میتونه خواسته ها رو به واقعیت تبدیل کنه. البته این ایده گاهی توسط برخی طرفداران به شکلی تحریف شده که با برچسب تفکر جادویی یا شبه علم مورد انتقاد قرار گرفته. اما با این حال نمیشه انکار کرد که یک پایه واقعی در این قانون وجود داره. هرچند اغلب لایه‌های از سوء برداشت روی اون قرار گرفته که میتونه پتانسیل واقعی اون رو پنهان کنه. این قانون اغلب هم معنی با خلق کردن در نظر گرفته میشه، چون هر دو به قدرت تبدیل نیت و خواسته به واقعیت مربوط هستند. اما نکته مهم اینه که همه ما همیشه در هر لحظه در حال خلق کردن چیزی در زندگی خودمون هستیم، اما اغلب به شکل نادرست و بدون استفاده از تکنیک‌های درست که میتونه پتانسیل واقعی این فرایند رو به حداقل برسونه. اما مهم اینه که درک کنیم مغز واقعا چگونه کار میکنه. اما کلید اصلی اینه که چطور اطلاعات رو در ناخودآگاه خودمون نگه داریم. گفتن این که من این رو دارم ممکنه کار کنه یا کار نکنه، اما وقتی یاد بگیریم به سطح ناخودآگاه دسترسی پیدا کنیم میتونیم یاد بگیریم که اون رو با تکنیک‌های مختلف تحت تاثیر قرار بدیم. با استفاده از این تکنیک‌ها میتونیم قدرت خلق کردن رو به حد اکثر برسونیم. تصور کن توانایی اینو داشته باشی که آگاهانه نیت خودتو در ذهن تثبیت کنی. آیا میتونی تصور کنی چه چیزهای فوق‌العاده‌ای در زندگی خودت به واقعیت تبدیل خواهند شد؟ بعضی تمرین‌های مدیتیشن میتونن اثرات عمیقی روی مغز فیزیکی داشته باشن و نشون میده که چه قدرتی در ذهن ما هست. نمونه واضح اینه که تمرین‌های متداوم میتونه مغز ما رو دوباره از سیم کشی کنه و این ما رو به ایده اصلی قانون جذب میرسونه. وقتی این توانایی‌ها با نظم و درستی پرورش داده شن، ما قادر خواهیم بود چالش‌های ذهنی و فیزیکی رو به دستاوردها تبدیل کنیم. اما سوال اینه که چطور به این قدرت دسترسی پیدا کنیم؟ پاسخ این سوال به پدیده‌ای به نام میدان ارتعاشی مربوط میشه. امواج مغزی و انرژی ارتعاش قلب در اینجا نقش مهمی داره. برای مثال میدان ارتعاشی قلب به طرز شگفت‌انگیزی قدرتمنده، چون مستقیم با احساسات ما در ارتباطه و حتی میتونه از فاصله 1-2 متر تشخیص داده بشه. این نیرو نه تنها تفاوت بین افسانه و واقعیت رو نشون میده، بلکه توضیح میده چطور ارتعاش میتونه روی محیط اطرافمون تاثیر مستقیم بذاره. میدان ارتعاشی نقش مهمی در تعاملات انسانی داره. افرادی که انرژی مثبت منتشر میکنن، قضاوت نمیکنن، پذیرا هستن و احترام میذارن، به طور طبیعی دیگران رو به سمت خودشون جذب میکنن. درست مثل پدیده مترونوم ها روی یک میز که در نهایت حرکاتشون با هم هماهنگ میشن. ما انسان ها هم انرژی خودمون رو با ارتعاش اطرافمون هماهنگ میکنیم. برای مثال اگه کسی در نزدیکی ما ارتعاش آشفتگی پراکنده کنه، ممکنه ناخواسته دیگران هم به همون حالت بکشونه. یا برعکس، یه فرد آروم میتونه آرامش رو به اطرافیان خودش منتقل کنه. همه ما خاطراتی از دوران کودکی داریم که در ناخودآگاهمون حک شدن و تا زمانی که متوجه نشیم این خاطرات بر هر تصمیمی که میذاریم و هر رابطه‌ای که داریم تأثیر میذارن. و اگه میخوای یاد بگیری چطور این باورهای محدود کننده رو بشکنی و باورهای مثبت‌تری بسازی که از تو حمایت کنن، در این صورت ویدیوی بعدی دقیقاً درباره همین موضوع صحبت میکنه.